با پیمایش قسمت 8 مسیر افلر دیشب رسیدیم به روستای لوبی، معروف به روستای ارواح. چرا روستای ارواح؟ چون این روستا خالی از سکنه هست. حالا روستای به این زیبایی چرا خالی از سکنه شده؟ سالها پیش که این منطقه رو داشتن برق کشی می‌کردن، برای روستا بالایش برق می‌کشن. اما برای لوبی چند سال بعد برق میاد. همین چند سال باعث میشه مردم روستا که میرفتن روستا بالایی به خاطر امکاناتی که برق اونجا به وجود آورده بوده دیگه اونجا موندن و برنگشتن به روستای لوبی و طی چند سال اینجا خالی از سکنه شده. به لطف پروژه افلر که پیشنهاد میکنم برای آگاهی در موردش ویدیو 1 رو تماشا کنید، گنول آبلا و همسرشون که معلم بازنشسته بودن میان اینجا و 1-2 تا از خونه های قدیمی رو بازسازی میکنن و این روزها پذیرای مسافرانی هستن که مسیر افلر رو پیمایش میکنن یا توریست هایی که کنجکاون ببینن روستای ارواح کجاست و چه شکلیه. گفتم براتون که این روستا چرا خالی از سکنه شده، به خاطر اینکه برق کشی دیر انجام شد اینجا. از اتفاق عجیب روزگار وقتی ما خسته و گرسنه رسیدیم روستای لوبی، دلمون خوش بود که هتل داریم و میریم الان استراحت میکنیم، دیدیم ای دل غافل برق روستا قطعه. گنول آبلا به همون دلداری میداد که زود برق میاد، اما نیومد که نیومد. حالا برق هیچی. سیستم آبرسانی اتاقهای هتل هم با برق کار میکرد. یعنی نه آب داشتیم نه برق داشتیم، پس نمیتونستیم حتی دوش بگیریم. الان که دارید فیلم های صبح روز بعد اون ماجرا رو میبینید، ما از دست ارواح نجات پیدا کردیم. داریم آماده میشیم که قسمت 9 افلر رو پیمایش کنیم. اما خلاصه بگم براتون که دیشب اینقدر برق نیومد که ساعت 9 شب من از گنول آبلا خواستم که آب گرم کنه و با یه تشت و نور هدلامپ دوش گرفتم. صبحونه رو در رستوران هتل میخوریم و برمیگردیم به اتاقمون که وسایل رو کامل جمع بکنیم که مسیر روز 9 رو شروع کنیم. صبح روز 3 هست. امروز خیلی مسیرمون طولانیه. 1300 تا هم باید بریم ارتفاع بگیریم. داریم کم کم از جایی که بودیم پیش گنول آبلا در روستای لوبی کم کم جمع میکنیم. صبحونه خوردیم پیش گنول آبلا که کم کم بریم دیگه. عکس یادگاری میگیریم و با
گونولابلا و همسرش خداحافظی میکنیم و مسیر روز 9 رو شروع میکنیم. تا از روستای لوبه خارج نشدیم و یادم نرفته این رو بهتون بگم که ترک تلکام توی روستای لوبه آنتن نداره، ترکسل آنتن داره. خب من برای اینکه ترک تلکام استفاده میکنم و باید به پسرم خبر میدادم که الان کجاییم، رسیدیم به مقصد و اینا، کلی از روستا فاصله گرفتم تا یه مقدار خط سیگنالش اومد و تونستم بهش خبر بدم و برگشتم دوباره به روستا. دیگه بازم آنتن نداشتم. سلام، من مینا هستم، ایرانیم اما ترکیه زندگی میکنم. بیشتر از 25 سال هست که کوهنوردی میکنم، اما واقعیتش این روزا هایکینگ رو ترجیح میدم. طبیعت ترکیه هم مثل طبیعت ایران هم وحشی هست هم بسیار زیبا. من دوست دارم با ویدیوهام این زیبایی ها رو به شما هم نشون بدم. در قسمت 9 مسیر افلر ما از روستای لوبی میریم به دریاچه گلجوک. یادتون باشه که یک روستایی هم به اسم گلجوک هست که پایین تر از دریاچه است. در قسمت 9 ما حدود 20 کیلومتر راه میریم و حدود 1250 متر ارتفاع میگیریم. از روستای لوبی که شروع کردیم پیاده روی رو، یعنی قسمت 9 مسیر افلر رو، اولش یه دره رو کامل میریم پایین. به دره که رسیدیم که ساختمان شرکت برق هم اونجا هست، جایی که برق توزیع می شده. از اونجا دیگه شروع میشه بالا رفتن تا حدود 1 ساعت قبل از دریاچه گلجوک کلاً باید بریم بالا. یک موردی که مهم هست و باید اینجا بگم این که مسیر روز 9 هیچ کدوم از چشمه ها آب نداشت در ماه دسامبر. ما از گونولابلا که پرسیدیم گفت نه، مشکل آب ندارین، تو مسیر آب هست. ولیکن هیچ کدوم از چشمه ها آب نداشت. حتی ما یک جا قبل از منطقه سوباتان مجبور شدیم بریم کنار یک خونه‌ای که دیدیم که ازشون آب بگیریم. من برای قسمت 9 افلر مورد خاصی به ذهنم نمیرسه الان. فقط این رو بهتون تأکیدی بگم که در فصل پاییز قشنگترین مسیری که من رفتم میشه گفت همین مسیر قسمت 9 افلر بوده. بسیار بسیار پاییزی، زیبا و انواع درختانی که وجود داره مثل خیلی از جنگل ها فقط کاج نیست که همیشه سرسبزه. درختان بلوط هست بیشترش که رنگ پاییز رو به خودشون گرفتن و توصیه میکنم این مسیر رو فصل پاییز حتما پیمایش کنید. این پل رو که رد کنید دیگه ارتفاع گرفتن به سمت بالا شروع میشه. ما قسمت 7 و 8 و 9 مسیر افلر رو توی برنامه 3 روزه پیمایش کردیم. پیشنهاد میکنم اگه قسمت 7 و 8 رو ندیدید اول اون رو ببینید، بعد بیاد قسمت 9. از این به بعد من دیگه توضیح خاصی ندارم. شما رو میسپارم به ویدیوها تا دریاچه گلجوک که با هم نگاه کنیم و با هم پیش بریم.
اوکی. اینجا زیباترین قبرستانی بود که من توی زندگیم دیدم. یعنی من آرزو دارم واقعا منو اینجا دفن کنن. حالا نمیشه گرفتاری به وجود آورد واسه نزدیکان بعد از مرگ، اما من واقعا دوست دارم وصیت کنم منو اینجا دفن کنن. اینقدر که اینجا زیبا بود، اینقدر این قبرستان زیبا بود.
آبی نمیخوری؟ آره ماشاءالله اینجا آب زیاد داره.
فکر کنم 5-6 دقیقه دیگه برسیم به ارتفاع 1000. البته تا ارتفاع 1350 امروز فکر کنم باید بریم بالا. بعد از اینکه برسیم ارتفاع 1000 یه مقدار مسیر صافه، بعدش دوباره باید ارتفاع بگیریم. این قسمت مسیر درختای کاجم اضافه شد، مناظر همچنان پاییزیه، فقط بلوط‌ها که رنگ پاییز گرفتن، کاجا سبزن هنوز. دیگه ما تقریبا به ارتفاع رسیدیم. یه مقدار مسیر رو باید مسطح باید بریم. یه علامت چشمه آب داره، میریم ببینیم که چشمه آب هست یا نه. اگه که آب داشته باشه اونجا نهار بخوریم، نداشته باشه هم همونجا نهار بخوریم. بریم اینجا که آب بگیریم. به دنبال آب رفتن همانو آشنایی با خانواده نازنین دلک آبلا باعث شد 1 ساعت ما اونجا موندیم و پذیرایی شدیم.
یکی از سگ‌های مزرعه دیلک آبلا همراه ما شد تا دریاچه گلجوک و الانم دنبال این گربه بود که گربه به بالای درخت پناه برد و حالا سگ شاکیه که چرا رفتی قایم شدی؟ از خونه دیلک آبلا که راه افتادیم هوا یک دفعه سرد شد، یعنی در این حد که نتونستیم تحمل کنیم کنار یک خونه ایستادیم و لباس اضافه پوشیدیم. نشانه گذاری های قسمت 9 افلر عالی بود. هیچ کم و کسری نداشت. حتی بدون نقشه آنلاین راحت میشه از روی نشانه ها مسیر رو پیدا کرد. دشتی که میبینید دشت سوباتان هست. تا این دشت و دره سوباتان پایین میریم، جاده رو رد میکنیم، از اون کوه روبرویی باید بریم بالا و بعدش دیگه اون طرف دریاچه گلجوک رو میبینیم.
از زوباتان اومدیم بیرون. الان دیگه افتادیم تو جنگل. باید ارتفاع بگیریم تا گلجوک. دیگه دائم ارتفاع داریم. یه خانواده بسیار مهربانی هم بودن، دلکابلا، که لطف کردن و ما چای دادن. یعنی آب نبود، چشمه های مسیر تقریبا هیچ کدوم آب نداشت. بعد ما پرسیدیم که میشه به ما آب بدین. بعد دیگه نشستیم به چایی و گفتمان و خیلی خیلی با صفا، خیلی بهمون خوش گذشت. یعنی چه خوبن آدمایی که زندگی رو واسه آدم رنگی میکنن. ساعت 4:30 هست. ارتفاع 1100یم. 200 دیگه حداقل ارتفاع بگیریم. امروز مسیرش اینجا که ارتفاع گرفتنش خوب بود، خیلی ملایم بود. ببینیم باقی مسیر چطوریه. اشاره هم عالی بود، با اینکه تو جنگله کاملا مشخصه. هیچ مشکلی نداشتیم برای پیدا کردن نشانه ها. فکر کنم این آخرین خونه که رد کردیم این منطقه. بر حسب اشارت ها دیگه بیشتر باید بریم به سمت بالا. خورشیدم داره غروب میکنه. کنم ساعت 4:05 اصلا از تاریکی خوشم نمیاد. یعنی تو تاریکی میشه.
ساعت 5:15 ما بالاترین ارتفاع رد کردیم. دیگه از اینجا به بعد سرپایینیه. به طول 4 کیلومتر. و باد بزداغم کامل داره میخورد تو صورتمون. دریاچه رو داریم میبینیم از اینجا. خیلی خیلی منظرش زیباست. ذره برم جلوتر، کوه بزداغم یه ذره اونورتر دیده میشه. دریاچه گلجوک، اینا کوه بزداغ. ما داریم میرسیم به دریاچه گلجوک، مقصدمون از قسمت 9 افلر. من این قسمت رو از همه مسیرهایی که از افلر رفتم بیشتر دوست داشتم. خیلی پاییزش زیبا بود. امیدوارم همونقدر هم برای شما جذاب بوده باشه. خیلی خوشحال میشم که اگه ویدیو براتون مفید بوده با لایک و سابسکرایب ازم حمایت کنید. ساعت 6 دیگه ما گلجوکیم. چه غروبی امروز